بیشتر بشه راجع به کلیت کار بگم. حالا نمیدونم توی کاردانی من فکر کردم که شما پیوسته هستید، نمیدونم ریاضیاتتون چقدر قوی هست، ولی حالا متاسفانه یا خوشبختانه ما ریاضی زیادی میخوایم بچه‌ها. یعنی شما آمار و احتمال که میخونید باید قوی باشه ریاضیتون. اگر آقای عرب اگر دوست دارید میتونید الان باشید، اگر نه که همون ساعت خودتون به لینکشو تعریف میکنم ساعت 10:30. من فکر کردم که شما که ساعت مثلا 10:30 هستید لینک ساعت 8:30 رو نمیتونید ببینید، 8 رو نمیدونستم که یعنی اینجوری هست سهمیات. من فکر میکردم که اصلا هر کسی میتونه وارد کلاس خودش بشه، یعنی شما فکر نمیکردم وارد این کلاس بتونید بشید. اوکی، پس مثل اینکه خیلی بازتر از این حرفا هست. خب الان شما کاردانی بودید، انتگرال رو بچه خوب بلد هستید؟ با انتگرال گیری مشکل دارید؟ این مهندسی کامپیوتر دیگه. این درس تا دلتون بخواد این رشته در واقع توش آمار و احتمال هست، آمار و احتمال هم انتگرال لازم داره. اگر با انتگرال مشکل دارید حتما باید برید انتگرال رو بخونید، وگرنه گیر میافتید. این اصلا آمار و احتمال یکی از نیازمندیاش انتگراله. حتی انتگرال هم منظورم انتگرال پیچیده نیست، انتگرال های ساده، انتگرال یگانه و انتگرال دوگانه. مثلا انتگرال x x2 x3، مثلا انتگرال 1 ایکسوم ای به توان x. این انتگرال های معروف، اینا رو باید برید بخونید. گروه هم تو گروه تلگرامه، میتونیم با هم بیشتر در ارتباط باشیم. بعد احتمالا تا پایان ترم مجازیه و تو این سیستم مجازی تمرین خیلی اهمیت داره. من هر هفته تقریبا، حالا غیر از هفته اول که هنوز مشخص نیست، بهتون تمرین میدم. تمرینا رو باید حل کنید، برای من ایمیل کنید، تمرینایی که بهتون میدم. و در واقع اگر امتحان به صورت مجازی باشه من 10 نمره برای تمرین میذارم، 10 نمره برای امتحان. اگه امتحان به صورت حضوری بود 5 نمره تمرین، 15 نمره امتحان. اینم راجع به سیستم نمره دهی. بچه کتاب خاصی مد نظرمون نیست، کتاب خاصی. من هر هفته جزوه رو براتون میدم، جزوه تایپ شده هر هفته در اختیارتونه. خاطر همین توی کانالم توی گروه هم میذارم، هیچ مشکلی از این نظر نداره. میگم فقط یک چیزی که باید برید خوب یاد بگیرید انتگرال یگانه و دوگانه است، چون بدون اونا عملا کاری برای ما انجام نمیشه. حتما توی این مدتی که فرصت دارید، حالا قبل از عید، انتگرال یگانه و دوگانه رو یاد بگیرید. خب من باز صبر کنم تا بچه ها بیان. تعداد الان 11 نفره. اگه سوالی هست بگید بچه ها. حالا
برنامه این من 10 آقای دست غیبی، من 10 لینکشو تعریف میکنم بعد از این کلاس. من نمیدونستم که الان گفتم برای بچه نمیدونستم که شما میتونید لینک 8 ساعت 8 هم ببینید. من فکر کردم که جداه. اگه دوست دارید الان میتونید تو این کلاس باشید، اگه باشید که بهتره تعداد ما بره بالا، چون احتمالا خیلی ها به این صورت هستن. اگر فرصت ندارید همون کلاس خودتون بیاید. الان تو این امروز آزادید، هر کلاسی که دوست دارید شرکت کنید. من فکر نمی‌کردم شما بتونید در واقع ببینید لینک این کلاس. خب باز اگه سوالی هست بگید بچه‌ها، بحثی هست. شما توی کاردانی احتمالاً یه درس آمار داشتید، درست میگم؟ فیلم هم دارم ضبط میکنم. بله یه خودم درس سمیات. آره دیگه فیلم داره. تو کاردانی نداشتید بچه‌ها آمار؟ باز کار سخت‌تر شد. پس حالا من میگم براتون جزئیاتو، ولی باید خودتون زیاد مطالعه کنید. این جزوهایی که من هر دفعه میذارم در واقع 40-50 صفحه 20 صفحه هست هر کدوم. میدونید میگم یه نیازمندی که ما داریم انتگراله. حالا شاید کم و بیش هم به گوشتون خورده باشه، ولی ای کاش درسشو پاس میکردید که کارمون خیلی ساده تر میشد. خب بچه من شروع کنم درسو. حالا به امید خدا که اوضاع بهتر بشه. ببینید من اول یه مقداری از آمار براتون میگم، یعنی این جلسه رو راجع به آمار صحبت میکنم. این آماری که میخوایم بگیم بهش میگن آمار توصیفی، یعنی آماری هست که راجع به توصیف داده هایی که به دست ما میرسه. و بعد از این که من این یه جلسه رو گفتم وارد احتمال میشم. چند جلسه ایشالله راجع به احتمال هست. احتمال خیلی مبحث سنگینی هست و بعد دوباره برمیگردم به سمت آمار. میدونید یعنی مسیری که ما میخوایم بریم این هست. اول یه کمی آمار میگیم، مطالبی که کم و بیش شاید به ذهن شما آشنا باشه، بعد دوباره وارد در واقع احتمال میشم، دوباره وارد آمار میشم. خب من همینجا یه نکته رو بگم براتون. بچه آمار و احتمال درسته که خیلی همپوشانی دارن، ولی واقعیتش اینه که دو تا علم جدا هستن، آمار و احتمال. آمار راجع به در واقع یه نمونه از جامعه صحبت میکنه. آمار یه نمونه مشخص از یه جامعه نامشخص. مثلا شما فکر کنید میخواید راجع به فشار خون تو افراد 50 سال به بالای اهل ایران مثلا تحقیق کنید. شما 50 سال به بالاهاتون به عنوان مثال 10 میلیون نفر هستن. خب شما نمیتونی بری هر 10 میلیون نفر رو در واقع دونه دونه فشار خونشون رو حساب کنی. به جای اینکه راجع به اون 10 میلیون نفر صحبت کنی، میری یه نمونه 1000 نفره میگیری، روی اون نمونه 1000 نفره کار میکنی، نتایجی که میگیری راجع به فشار خونشونو از اونا نتیجه گیری میکنی برای کل اون جمعیت 10 میلیون نفر. میدونید آمار اصطلاحاً میگن بررسی یک نمونه مشخص از یک جامعه نامشخص. معمولاً توی آمار شما راجع به جمعیت یا جامعه نمیتونید صحبت کنید. معمولاً بزرگه، حجمش بزرگه. برعکس احتمال.
احتمال ما میدونیم توی جامعهمون یا احتمالاً توی یا به جای جامعه میگیم فضای نمونه. تو احتمال راجع به فضای نمونه میتونیم صحبت کنیم. مثلا مثل انداختن یه تاس. شما میدونید تو پرتاب یه تاس یا یه سکه یه دونه 1 2 3 تا 6 میاد، یا پرتاب سکه شیر یا خط میاد. شما خودتون اطلاع دارید دیگه، این اون نمونه تو کامل میشناسید. اصطلاحا تو احتمال بهش میگیم فضای نمونه. ولی مسئله ای که هست نمیدونی که کدوم میاد. این مشخص نیست، 1 میاد، 2 میاد یا مثلا 6 میاد. توی احتمال کل فضای نمونه مشخصه، اما اون اتفاقی که میفته نامشخصه. این فرق آمار و احتمال اگه بخوایم یه خورده غیر دقیق صحبت کنیم به این صورت هستش. ولی این دوتا علمی که الان دوتا شاخه خیلی گردن کلفت هست و تو تمام رشته ها وجود داره. یعنی شما هر رشته ای بخونید نیاز دارید که آمار و احتمال تا اندازه‌ای بدونید، یا حداقل بگم با نرم افزارهای آمار بتونید کار کنید. مثلا مثل SPSS، مثل R، مثل مینیتپ. اینا نرم افزارهای خیلی معروف آماره. حتی مثلا تو همون مطلب هم که شما کار میکنید در واقع کلی از این پارامترهای آماری مثل میانگین، واریانس، اینا توی مطلب اندازه گیری میشه. خب حالا من شروع کنم درسو. ما توی آمار در واقع یه تعدادی داده داریم و یه چیزی داریم به نام جمعیت. اون جمعیت یا جامعه آماری در واقع یک مجموعه از اشیاء یا افرادن که همشون یه ویژگی مشخص دارن که ما میخوایم راجع به اون ویژگی صحبت کنیم. میدونید؟ مثلا فکر کن وقتی که شما میگی فشار خون، منظورت قشنگ فشار خون افراد 50 سال به بالای داخل ایرانه. یعنی اون جمعیته و اون ویژگیه باید با هم بخونه. میدونید، یک ویژگی مشخص برای افراد اون جامعه. حالا اون ویژگیه رو ما معمولا اسمشو میذاریم متغیر. میتونه اون متغیر کیفی باشه یا میتونه کمی باشه. مثلا شما فکر کن توی فشار خون مثلا میگید 12 به بالا فشار خون بالاست. میدونید، مثلا شما اندازه گیری میکنید. بعضی وقتا قابل اندازه گیری نیست. مثلا فکر کن رنگ چشم. میدونید، مثلا شما راجع به رنگ چشم مثلا افراد تهرانی دارید صحبت میکنید. رنگ چشم درسته که یه ویژگی هست، ولی ویژگی قابل اندازه گیری نیست. من به این متغیر میگم متغیر کیفی. پس در واقع جامعه آماری داشتم. جامعه آماری جامعه‌ای بود که یه مجموعی از اشیاء یا افراد بود که راجع به یه ویژگیش صحبت میکردیم. اون ویژگی مشخص و مشترک بین همه اونها، و بعدش کاری که میکردیم این بود که اسم اون ویژگی رو من میذاشتم متغیر، که میتونست متغیر کیفی باشه یا کمی باشه. بعد دوباره متغیرهای کمی که ما بیشتر کارمون رو اینا هست، خودشون میتونن به صورت گسسته یا پیوسته باشن. میدونید، وقتی که من میگم متغیر گسسته یعنی مثلا بین دو تا عدد هیچ عددی نباشه، فاصله بینشون بیفته. مثلا فکر کن وقتی نمرات دانش آموزان رو شما نگاه میکنید، مثلا 19 19 و 25، میدونید قشنگ فاصله افتاده، 25 صدم 25 صدم فاصله افتاده. ولی وقتی قد رو بررسی میکنید، قد یک داده پیوسته است. میتونی همینجوری تا هر رقم اعشاری که دوست داری ادامه بدی. قد یه داده پیوسته است. پس متغیرهای کمی هم خودشون میتونن دو دسته باشن. حالا ما گفتم میخوایم بیشتر روی متغیرهای کمی متمرکز بشیم. یه چیز خیلی مهمی اینجا وجود داره به نام جدول فراوانی هست. ما میخوایم داده هایی که داریم و وارد یه جدول بکنیم به نام جدول فراوانی. داده هایی که داریم میایم در واقع مثلا فرض کنید که فشار خون 11
تو اون نمونه 1000 نفره من مثلا فرض کنید که 100 بار اتفاق افتاده، یعنی در واقع فشار خون 11 فراوانیش 100. میدونید تعداد اتفاق افتادن اون داده رو من بهش میگم فراوانی. بعد وقتی که میام تعداد اون اتفاق رو تقسیم بر تعداد کل میکنم میشه فراوانی نسبی. میدونید و به همین صورت من فراوانی تجمعی دارم. فراوانی تجمعی یعنی چی؟ یعنی در واقع فراوانی اون داده و داده های قبل از اون. و دوباره فراوانی تجمعی نسبی هم دارم، یعنی تقسیم بر کلم دوباره باید بکنم. اینا داده ها، این در واقع اطلاعات رو من داخل یه جدول میذارم به نام جدول فراوانی. حالا برای اینکه در واقع زیاد صحبت نکنم یه مثال ببینید که یه ذره راحت تر باشه برات. این مثال رو ببینید بچه ها. الان میگه که داده های زیر تعداد فرزندان تحت پوشش بیمه در 30 خانواده را نشان میدهد. ببینید مثلا شما الان نگاه کنی اولیش 5، یعنی تو خانواده اول که ما بررسی کردیم 5 تا فرزندش تحت پوشش بیمه است. تو خانواده دوم 4 تا، بعد 2 تا، یکی 30 تا، اینا رفته تا آخری شده 3. ببینید ما میخوایم اینا رو یه خورده نظم بهشون بدیم. اول من بیام مثلا از کوچیک به بزرگ بنویسم. میبینید الان شما نگاه کنید 4 تا صفر اینجا هست، معنیش اینه که شما 4 تا خانواده دارید که هیچ فرزندی تحت پوشش نداره، تحت پوشش بیمه نداره. الان 1 2 3 4 5 6 7 تا 7 تا خانواده هست که یه فرزند تحت پوشش بیمه داره. میبینید الی آخر. حالا من میام این جدولی که برام اهمیت داره رو اینجا براتون نشون میدم. این جدول رو ببینید. حتما باید شما که آمار کار میکنید، مثلا رشتهتون کامپیوتره دیگه و SPSS کار میکنید، اینا رو قشنگ متوجه بشید که تو SPSS راحت باشید. الان شما ببینید من یه ستون اینجا درست کردم، ستون XI نوشتم، مقداری هست که متغیرم گرفته. الان متغیرم تعداد چی هست؟ فرزندان تحت پوشش هست. ببینید توی ستونش اگه نگاه کنید 0 1 2 تا 5. بعد جلوش FI گذاشتم یا همون فرکانس، یعنی تعداد دیگه، تعداد خانواده هایی که 0 فرزند تحت پوششه 4 تاست. میبینید 1 فرزند 7 تاست، 2 فرزند 8 تاست. تمام اینا رو با هم جمع بزنیم میشه 30 تا. بعد دوباره تو ستون بعدی RI گذاشتم. RI یعنی چی؟ یعنی در واقع فراوانی نسبی. شما بیا این 4 رو تقسیم بکن به 30، یه جوری شبیه معدل مثلا، میشه 13 صدم. یعنی فراوانی نسبی 0 فرزندی 13 صدم. 7 رو تقسیم کن به 30 23 صدم. 8 رو تقسیم کن به 30 الی آخر. کل فراوانی نسبی ها رو هم اگر جمع بکنیم میشه چقدر؟ میشه 1. کل فراوانی نسبی ها رو هم شما جمع بکنید میشه 1. بفرمایید آقای ساحلی. سی همون آره دیگه دقیقا جمع تمام خانواده ها 30 تا هست و باید فراوانی ها رو هم جمع میکنم بشه 30 دیگه. میبینید جمع هم نوشتم اون پایین برای آره دیگه تقسیم بر 30 باید بکنم دیگه، تقسیم بر کل کنم دیگه.
فراوانی تقسیم بر فراوانی کل میشه فراوانی نسبی. یادتون باشه هر چیزی رو تقسیم بر کل کنی میشه نسبی. الان فراوانی تقسیم بر فراوانی کل میشه فراوانی نسبی که با آر آی نشون میدن. خب به ستون بعدی اگه نگاه کنید جی آی هست بچه ها. این ستون هم خیلی مهمه، حواستون باشه. این ستون بهش میگن فراوانی تجمعی. میدونید الان شما نگاه کنی برای 0 فرزندی 4، برای 1 فرزندی 11. چرا؟ چون 4 و 7 با هم جمع شده 11. یادت باشه فراوانی تجمعی یعنی در واقع مجموع فراوانی خودت و قبل از خودت. الان قبل از 1 صفره، چند تاست؟ 4 تا. خود 1 هم 7 تاست میشه 11. قبل از 2 11 تاست، خود 2 هم 8 تاست میشه 19. میبینید قبل از 3 19 تاست، خود 3 هم 4 تاست میشه چند تا؟ 23 تا. پس اینم فراوانی تجمعی. پس یه بار دیگه بگم فراوانی تجمعی یعنی مجموع فراوانی های خودت، طبقه خودت و قبل از خودت. اوکی؟ به همین صورت شما میتونید فراوانی تجمعی نسبی هم داشته باشی. یعنی شما این عددهایی که تو ستون جی آی هست تقسیم بر سی بکنید بچه ها، میشه فراوانی تجمعی نسبی. یعنی 4 سیوم میشه 13 صدم، 11 سیوم میشه 36 صدم، 19 سیوم میشه 62 صدم. میبینید آخریش هم که سی هست، 30 سیوم باید بشه 1. یعنی حتما این آخری اینجا باید 1 بشه. چون تمام فراوانی ها رو من جمع بکنم میشه 30 تا دیگه. و 30 تقسیم بر 30 هم میشه چند؟ میشه 1. این جدولی که خیلی ساده به نظر میرسه خیلی مهمه. ما بهش میگیم در واقع جدول فراوانی برای داده های گسسته. الان دقت کنید ما داده هامون در واقع گسسته هست. واضح هست بچه‌ها برای همه؟ پس یکی از کارهایی که ما میکنیم به جای اینکه در واقع توی آمار، حالا شما 30 تا که ندارید، مثلا ممکنه 1000 تا 2000 تا داده داشته باشید. وقتی که شما تو SPSS کار کنید اونجا متوجه میشید. وقتی یه کاری میکنید نمیشه دیگه با این داده ها اینجوری کار کرد. باید یه جوری در واقع بهش نگاه کنید که بشه فهمیدشون، بشه پردازش کرد. حتما باید حداقل کارهایی که میکنید یه جدول فراوانی داشته باشید. باز این جدول فراوانی دید بهتری به من میده. حالا خیلی کارهای دیگه میشه کرد. حالا در شروع دارم میگم اینا آمار توصیفیه. در واقع داده ها داره توصیف میشه. خب حالا نگاه کنید من میتونم برای داده های در واقع پیوسته مثلا اگر داشته باشم بیام چیکار کنم؟ بیام داده هامو گرد کنم. مثلا نوشته چی؟ داده های زیر طول عمر 40 عدد لامپ را نشان میدهد که به نزدیکترین عدد صحیح گرد شده‌اند. میدونی؟ مثلا اگر بوده 20 ممیز یه دهم، مثلا طول عمرش بوده، من 20 ممیز یه دهم رو تبدیل کردم به 20. مثلا 18 ممیز 7 دهم رو تبدیل کردم به 19. به نزدیکترین عدد صحیح گرد کردم. درسته؟ بعد بیام چیکار کنم؟ میخوام این داده ها رو وارد جدول کنم که دیگه مثل قبل وارد جدول میکنیم. من این صفحه رو نمیگم، این یه صفحه یه خود مطالبی هست که دیگه خیلی تخصصیه، بیشتر فقط وقتمون رو میگیم. این صفحه رو نمیگم برای شما. حالا نگاه کنید وقتی که من اینا رو گرد کردم، شما الان اگر نگاه کنید کمترین چیزی که وجود داره، کمترین در واقع عددی که توی این داده ها هست 40 تا لامپ دیگه. الان کمترین اگه من اشتباه نکنم 7. میدونید
حالا اگه من بخوام دوباره مثل قبل اینا رو در واقع تو جدول بذارم یه خورده سخته دیگه. الان مثلا شما الان نگاه کن 7 یه دونه بیشتر نیست. می‌دونی 7 یه دونه بیشتر نداری. الان 8 رو ببین یه دونه هست اینجا و یه دونه هم اینجا 2 تا 8 داری. مثلا 9 ببین نداری. 10 یه دونه داری. اگه شما 9 چرا یکی هست اینجا. 10 هم یکی اینجا هست. ببین اگر من بخوام مثل قبل فکر کنم تو این تقریبا حالتی که پیش میاد تمام لامپ ها فقط یه بار یا 2 بار تکرار شده. میدونید تمام طول عمرها تقریبا یا یه بار تکرار شده یا 2 بار. زیاد جدول قشنگی به من نمیده جدول فراوانیش. متوجه میشی؟ چون هر فراوانی رو شما نگاه کنی یه بار تکرار شده یا 2 بار حد اکثر. زیاد مثلا دید خوبی به من نمیده. من به جای اینکه بیام مثل قبل عمل کنم میام مثلا یه طول یه بازه رو نگاه میکنم. متوجه میشید؟ مثلا میگم بین فلان عدد تا فلان عدد چند تا لامپ هست. مثلا نگاه کنید مثلا من میگم بین مثلا فرض کنید اینا سال باشه بین 6.5 سال تا 9.5 سال مثلا. میدونید طول عمر بین 6.5 سال تا 9.5 سال. حالا الان شما نگاه کنی فراوانی میره بالاتر. به جای اینکه شما روی یه عدد خاص تمرکز کنی روی بازه تمرکز میکنی. میدونی الان شما بین 6.5 تا 9.5 اگر بگید یه دونه این سطر اول هست یه دونه سطر دوم هست بعد یه دونه سطر سوم هست اینجا 3 تا و یه دونه هم اینجا هست 4 تا. اگه اشتباه نکنم 4 تا میشه فراوانیش بین 6.5 تا 9.5. میدونی به نوعی دارم یه خورده خودمو اینجوری راحت تر میکنم بین 6.5 تا 9.5. میبینی بین 6.5 تا 9.5 من اشتباه هم کردم 5 تا بود یکیشو ندیده بودم. بین 6.5 تا 9.5 میانگینش هم گذاشتم در واقع چند تا 8 تا بین 6.5 تا 9.5 8 دیگه. استاد طرحی بازی دست طراحی بعض دست خودمون چیه نمیتونم بخونم. سطر سوم 2 تا بله 2 تا ندیده بودم یکیش. طراحی بازه دست خودمون نیست. سوال خوب این همین میخواستم بگم. این خود این که این بازه رو چجوری بگیرید خودش داستان داره. اون صفحه‌ای که نگفتم براتون همین بود ولی در کل دست خودمونه. یعنی شما تو کتابای آمار نگاه کنید مثلا الان بازه رو الان شما نگاه کنید من 3 اینجا گرفتم. میدونی خودش فرمول داره فرمول و اینا داره ولی من نخواستم وارد این جزئیاتش بشم. ولی در کل در نهایت نگاه کنید دست خودمونه. چرا میگم دست خودمونه؟ به خاطر اینکه شما یه زمانی هست بازه هاتون اگر به طول 3 باشه براتون اهمیتش بیشتره. یه زمانی هست به طول 4 باشه اهمیتش بیشتره. یه زمانی هست میخواید دقیق تر فکر کنید به طول 2 باشه براتون اهمیتش بیشتره. میدونید بس اصلا یه زمانی هست آقا اصلا نمیخوای بازه‌ای فکر کنی میخوای دقیق نگاه کنی. به خاطر همین در نهایت این که شما اون بازه رو چی بگیری دست خودته ولی فرمول داره. همون صفحه‌ای بود که من رد کردم. نخواستم زیاد تو اون جزئیات ببرمتون از اصل مطلب جدا میشدیم. حالا شما چون میگم اون گفتید زیادم نخوندید آمار قبلا دیگه وارد اون جزئیات نشدم. یه فرمول داره با لگاریتم و اینا کار میشه که دیگه واردش نشدم. الان شما نگاه بکنید در واقع من اومدم ردبندی کردم. میدونی بین 6.5 تا 9.5 در واقع 5 تا بود که یکیشو من ندیدم که شما دیدید. بین 9.5 تا 12.5 8 تا بود الی آخر. بین 21.5 تا 24.5 مثلا چند تا 3 تا هست و مجموعش بود 40 تا لامپ دیگه. حالا دیگه از اینجا به بعدش همش مثل قبله. ستون بعدی فراوانی نسبیه که دارید اینجا میبینید در واقع تقسیم شده بر 40. ستون بعدی فراوانی تجمعیه که مجموع در واقع فراوانی خودش و فراوانی های قبل از خودش 58 13 13 و 9 22 22 و 9 31 31 و 6 37
37 و 3 40 آخریش هم 40 و آخرین ستون هم فراوانی تجمعی نسبیه که میبینید که در واقع به همین صورت تقسیم شده بر C و به دست اومد که اینجا داریم میبینیم. پس اینم راجع به زمانی که داده های من بخوام به صورت ردبندی یا دسته‌بندی بخوام ببینم. XI میانگینه. ببین چون الان اینجا من یه داده ندارم، میدونید الان مثلا یه تعدادی داده است دیگه، بین 6.5 تا 9.5 جمع میکنم تقسیم بر 2 میکنم، میانگین اون بازه است. میدونی؟ چون توی این بازه اگه یادت باشه هم 7 داشتم، هم 8 داشتم، هم 9 داشتم. ولی من میام چیکار میکنم؟ دقیقاً وسط این طول این بازه رو میگیرم که شده 8. الان بین 9.5 تا 12.5 وسطش 11. درسته که داده من هم 10 بوده، هم 11، هم 12، ولی در واقع من اومدم وسط بازه رو گرفتم. میدونید بین 12.5 تا 15.5 وسطش چنده؟ 14. 15.5 تا 18.5 وسطش 17. میبینید؟ یعنی یه عدد میشه نماینده اون بازه. اگه میانگین یعنی چی میانگینم؟ شما که بالاخره اول و آخر رو دارید دیگه. چون اول و آخر رو دارید، اول و آخر رو جمع میکنید تقسیم بر 2 میکنید دیگه. 9.5 به علاوه 6.5 تقسیم بر 2. استاد ببخشید، منظورم از سوال این الان توی بازه همون عدد 8 رو داشتیم درسته؟ آها. بعد الان مثلا اگه عدد 8 نبود، فقط مثلا عدد 7 و 9 بودش، اون موقع باید بنویسیم چیکار اشکالی کنیم؟ نداره. اشکالی نداره. یعنی مهم نیستش که اون عدد نه تو نه بازه باشه یا نه. نه؟ ببین دقیقا اصلا ما وقتی که رده بندی میکنیم دقتمون داره میاد پایین دیگه. یعنی خودمون داریم این اشتباه رو قبول میکنیم که ما ممکنه اصلا 8 نداشته باشیم. ممکنه 2 تا مثلا 7 داشته باشیم، 2 تا 9 داشته باشیم. 2 تا 9 سال عمر، 2 تا 7 سال عمر. ولی ما میانگینش رو گرفتیم. میانگینش هم 8. اوکیه؟ نیست. اف آی فراوانیه آقای فروردین. آقای فروردین با من ریاضی 2 داشتید درسته؟ ترم پیش؟ شما نبودید. پس در واقع اف آی در واقع فراوانی هست. ببینید الان بچه شما وقتی که رده بندی میکنید یه دقتی بکنید. وقتی که رده بندی میشه یعنی داره چه اتفاقی میفته؟ یعنی دقت کار شما داره میاد پایین. یه نگاه کنید، به جای اینکه دقیق نگاه کنی داری توی یه بازه نگاه میکنی، پس مطمئنا شما دقت کارت داره میاد پایین. ولی اشکالی نداره، دقت میاد پایین ولی کیف اون سرعت تو در واقع شهودی که بهت میده افزایش پیدا میکنه، بهتر میتونی ببینی. ما مجبوریم به عنوان یک مثلا انسان اگر بخوایم نگاه کنیم مجبوریم یه همچین کارهایی انجام بدیم دیگه. مثلا شما وقتی که میخواید راجع به سالهای زندگی صحبت کنید، میدونید یه وقتایی میگید که آقا تو سال اول زندگیمون اینجوری بود، سال دوم اینجوری بود، سال سوم اینجوری بودم، مثلا هفتم اینجوری بودم. بعد یه زمانی دهه صحبت میکنید. مثلا میگید 10 سال اول زندگیم خوب بود، 10 سال دوم بد بود، 10 سال سوم.
یه زمانی ممکنه که اصلا کلا راجع به یک دوره صحبت کنیم. مثلا میگی که آقا 12 سال دبیرستان، 12 سال مدرسه فلان بود، مثلا 8 سال دانشگاه فلان بود. تعداد میشمارید آقای یاوری. الان شما نگاه کنید، اینجا نگاه کنید، این داده هایی که شما دارید. ببینید الان شما اینجا بشمارید بین در واقع 7 تا 9 چند تا عدد هست. حالا اگه من چشمام درست ببینه، تو سطر اول یه دونه هست، تو سطر دوم یه دونه، تو سطر سوم 2 تا 8 و 7 و تو سطر آخرم اگه اشتباه نکنم یک. بین 7 تا 9 اگه نگاه کنی، یا 6 و نیم تا 9 و نیم که همون 7 تا 9 دیگه، 5 تا هست. یعنی فراوانی این دسته اصطلاحاً یا این رده ما میگیم 5. پس فرقشو با اون قبلیه شما دقت بکنید دیگه. اینم دوباره جدول فراوانیه ها، اینم جدول فراوانی، اما به رده ها ما داریم نگاه میکنیم یا به دسته ها داریم نگاه میکنیم. 9 و نیم گرد بشه. 9 و نیم رو گرد کنم معمولا 10 در نظر میگیرن، نه 9 معمولا اینجوریه. 9 و نیم گرد شده، 9 و نیم رو 10 میگیره. نه اینا خودشون گرد شده بود آقای فروردی. نه، اینا خودشون گرد شده بود. اگه شما نگاه کنید داده ای نداشتم که 9 و نیم باشه، اصلا داده نیمی ندارم اینجا. قبل از این که داده ها به دست من برسه کوش، نه این داده ها رو نگاه کنید، خودش گرد شده دست من رسیده. میبینید هیچ در واقع اعشاری اینجا ندارید. داده ها گرد. وقتی که میگه 6 و نیم تا 9 و نیم، منظورش در واقع چنده؟ 7 تا 9 هست در واقع. 7 تا 9 اگه بخوام اونجوری نگاه کنم. این داده ها گرد شده بود. اون عددهای رده بندی رو گرد نکرده، طول عمر لامپا رو گرد کرده. حواستون باشه. چرا 6 و نیم تا 9 و نیم شده؟ به خاطر همون فرمولی که من براتون نگفتم. اون فرمول رو نخواستم بگم، وارد اون جزئیات بخوام بشم خیلی وقتمون گرفته میشه. عملا ردبند فقط برای داده های، نه برای داده گسسته هم هست. نه برای داده گسسته هم هست. چون الان شما نگاه کنید داده ها گسسته شده دیگه. وقتی من گرد کردم گسسته شده. این طول عمر اگه دقت کنید یک داده پیوسته نیست، یک گسسته نیست. چون عمر یه لامپ میتونه مثلا چند سال و چند ماه و چند روز و چند ساعت و چند دقیقه و چند ثانیه و صدم ثانیه و هزارم ثانیه. اگه دقت کنید طول عمر یک داده گسسته نیست، یه داده پیوسته است. اما ما میایم چیکار میکنیم؟ گسستش میکنیم. بعد که گسستش کردیم، مثلا بعضی وقتا حتی اون اعشار یه رقم اعشارش هم دوست نداریم. مثلا 40 سال و 40 ممیز 2 دهم سال هم دوست نداریم. میگم 40، مثلا 40 که خیلی زیاد. مثلا 2 ممیز 3 دهم سال هم فکر کنید دوست نداریم. اون 3 دهمش هم برمیداریم. یا کارایی هست که میگم دست خودمونه. توی علم دست خودمونه که چجوری باش کار کنیم. بستگی داره که ما دنبال چقدر دقت هستیم. میدونید چقدر دقت، هر چقدر شما بیشتر به سمت گرد کردن و رده بندی پیش برید، یعنی دارید دقتتون رو میارید پایین. هر چقدر دقت بره پایین، از اون ور شهود راحت تری میتونید داشته باشید. حالا باز الان شما تو این جدول توصیفی اینو میبینید. الان نگاه کنید. حالا اینا رو حتما توی تلویزیون دیدید. من برای اینکه داده هامو توصیف کنم یه سری نمودار میخوام باشه. متغیر xi بین 0 تا 5 بود. ببینید بین 0 فرضاً تا 5 فرضاً. توی اون محور ایگرگ ها فراوانی نسبیشو میذارن مثلا. ببینید به این نموداری که اینجوری ساخته میشه میگیم نمودار میله ای. نگاه بنداز.
به نموداری که اینجوری ساخته میشه من میگم نمودار میله‌ای. خیلی ساده است دیگه. حالا نگاه کنید این نمودار میله‌ای چه شهود بهتری به من میده. یعنی شما حتی اگر سواد خوندن نوشتن هم نداشته باشید، وقتی به یه نمودار میله‌ای نگاه کنید بلافاصله متوجه میشید تعداد دو فرزندی ها بیشتر از تعداد مثلا یک فرزندی است. میبینید تعداد یک فرزندی ها از 0 و 3 و 4 و 5 بیشتره. خیلی دید خوبی میده. تو تلویزیون وقتی که میخواد راجع به یه مطلبی اطلاعات بده معمولا نمیاد بنویسه. از جدول فراوانی هم حتی تو تلویزیون نمیگه. خاطر اینکه ممکنه اصلا کسایی که نگاه میکنن اطلاعی نداشته باشن. ولی وقتی که شما یه نمودار رو نشون بیننده بدی سریعا بدون اینکه فکر زیادی بکنه متوجه میشه. ببینید یه نمودار دیگه، یه راه دیگهش نمودار دایره‌ایه. شما میایید اون مساحت از یک دایره رو به عنوان چی میگیری؟ فراوانی میگیری. فراوانی یا فراوانی نسبی. مثلا شما همین مثال شما دقت کنید 26 صدم دایره از مساحت دایره تقریبا میشه 1/4 دیگه. باید به دو فرزندی اختصاص بدی. ببین الان x2 یا 2 شده 26 صدم، یعنی 1/4 مساحت. اگه رنگ میکرد جالبتر هم میشد. میدونی اگه من اینو رنگ میکردم اون جالبتر هم میشد. مثلا با رنگای قرمز و آبی و اینا تو تلویزیون خیلی نمودار دایره‌ای و مثلا تو این بخشای تحلیلیش اگه نگاه کنید مثلا راجع به اقتصاد صحبت میکنه از نمودار دایره‌ای خیلی استفاده میکنه، قابل فهم قشنگ. مثلا شما نگاه کنید مثلا 5 فرزندی خیلی مساحت کوچیکی گرفته، 6 فرزندی مساحت کوچیکی گرفته. میبینید یعنی شما با همون شهود ساده‌تونم میتونید در واقع کار کنید. اینا دوتا نمودار خیلی معروفه. تو SPSS هم در واقع همچین چیزی دارید. هم براتون نمودار میله‌ای میکشه، هم نمودار دایره‌ای میکشه، هم نمودار هیستوگرام میکشه. هیستوگرام هم خیلی جالب تر هست، حالا در مرحله بعدی براتون بگم. توی هیستوگرام معمولا حالا میگم برای داده‌های پیوسته استفاده میشه. البته برای گسسته هم میشه استفاده کرد، چیز سختی نیستش. هیستوگرام ترجمه کردن بافت، چی ترجمه کردن یادم رفت. بافت نگار یه همچین چیزی اگه اشتباه نکنم، بافت نگار فکر کنم ترجمه کردن، یادم رفته. حالا ما بهش میگیم هیستوگرام چون توی SPSS هم میگه هیستوگرام دیگه. شما میای چی کار میکنی؟ مثلا اون رده هایی که داری و مثلا فرض کنید داده های پیوسته است دیگه، یا مثلا تو اون رده بندی هستی با در واقع یه مستطیل نشون میدی. میبینید اینجا رو نگاه کنید، مثلا فرض کنید اینجا 6.5 تا 9.5 بود، یعنی این کف این مستطیله یا عرضش بین 6.5 تا 9.5 بود، ارتفاعش هم 5 بود دیگه. 5 هم تقسیم بر 40 میکنید، چون ستون ایگرگ گفتم فراوانی نسبی بذارم. 5 تقسیم بر 40 هم مثلا میشه 125,000. ارتفاعش هم میشه 125,000. میبینید الان یه مستطیل دارید که در واقع کفش از 6.5 شروع شده تا 9.5 و ارتفاعش هم شده چقدر؟ 125,000. به همین ترتیب مثلا شما میایید چیکار میکنید؟ دوباره 6.5 تا 9.5 رو نگاه میکنید، دوباره یه ارتفاعی میده 9.5 تا 12.5 رو میده. این برای داده های پیوسته و گسسته هم میشه استفاده کرد. یعنی شما همون نمودار میله‌ای هم میتونید تبدیلش کنید به هیستوگرام. کار سختی نیست، کار خاصی در واقع توش نداره. و در واقع یه کار بعدی هم میشه کرد، اینه که اون وسط هاشو بیام به همدیگه وصل کنم. یادتون هست بهم گفتید که اون 8 به چه دردی میخوره، اون 11 به چه دردی میخوره. من به جای نمودار هیستوگرام هم میتونم بیام وسط هاشو به هم وصل کنم، این نمودارا رو هم داشته باشم. میدونید که بهش میگیم نمودار چند برابر فراوانی. اینم دید خوبی به من میده راجع به داده ها. یعنی شما حتی به این نمودار منحنی هم نگاه کنی بلا فاصله متوجه میشی که این وسط
فراوانی زیاده، یعنی 6.5 تا 9.5 بود، 9.5 تا 12.5 بود، 12.5 اگر من 6 تا اضافه کنم میشه 18.5. بین 12.5 تا 18.5 اگر دقت کنید فراوانی خیلی زیاد شده. میبینید ارتفاع این مستطیله، ببخشید طول این مستطیله رفته بالا دیگه، ارتفاعش رفته بالا. میبینید هم نمودار داره اینو به من میگه، هم هیستوگرام داره به من میگه، هم نمودار چند برابر فراوانی داره میگه و هم نمودار. تمام این چیزا رو، تمام این نمودارا رو هیستوگرام میگم، هیستوگرام SPSS خیلی قشنگ برای شما میکشه، یعنی هیچ مشکلی در واقع ما نداریم. بله بعضی وقتا هم که بچه‌ها در واقع طول داده ها، طول اون بازه ها اگر کوچیک باشه ما دیگه بهش میگیم منحنی فراوانی. دیگه طول بازه ها کوچیک باشه، یعنی شما به جای اینکه بگی 6.5 تا مثلا فرض کنید 9.5، ممکنه که آقا من خیلی دقت برام اهمیت داشته باشه بگم 6.5 تا 6 و 6 دهم، 6 و 6 دهم تا 6 و 7 دهم. و اگه دقت کنید وقتی که طول بازه ها کوچیک میشه دیگه اون مستطیله داره خیلی کفش کوچیک میشه، دقت هم داره افزایش پیدا میکنه. خب این خیلی خوبه. بعد که شما میرید نمودارش رو بکشید، من دیگه به اون نمودار نمیگم منحنی چند برابر فراوانی، من میگم منحنی فراوانی. اگه نگاه کنید مثلا یه همچین منحنی به دست میاد، یه نگاهی بندازید. خب این دیگه خیلی دقتش برای ما بیشتره. من اگر بخوام دقت بره بالا باید بیام هی طول اون رده ها رو کوچیک بکنم. این در واقع دقت کار منو افزایش میده. خب یه نمودار اینجا هست که اینجا دارید میبینید که یه تابعی هم من اینجا نوشتم. حالا فعلا نمیخوام زیاد براتون بگم، ولی این مهمترین تابعی هست که توی آمار و احتمال وجود داره بچه ها. این تابعی که این پایین دارید میبینید، ببینید خود تابعش این هست: 1 روی رادیکال 2 پی سیگما، که در واقع اون سیگما از یه رادیکال بیرونه، یه خود اشتباه شده اونجا متاسفانه. 1 روی رادیکال 2 پی سیگما بیرونه، یا باید بذاری سیگما 2 زیر رادیکال. ای به توان منهای خط کسری x منهای x بار به توان 2 تقسیم بر 2 سیگما 2. اینجا یه ذره اشتباه تایپی داریم، این پایینش هم هست 2 سیگما 2. خب این حالا میگم فعلا نمیخوام زیاد بگم، فقط فعلا میخوام یه آلارمی بهتون بدم که حواستون باشه. این منحنی که اینجا دارید میبینید پایینش هست بهش میگن منحنی متغیر تصادفی نرمال با میانگین x بار و واریانس سیگما 2. این مهمترین در واقع توزیع احتمالی هست که توی آمار و احتمال وجود داره. یعنی به چه معنی میگم مهمترینه؟ یعنی شما هر نمونه بزرگی رو از جامعت اگر بگیری، هر نمونه بزرگی رو، مطمئن باش در واقع اون داده هایی که داری منحنی فراوانیش به این صورت هست بچه، به این صورتی که این پایین دارید میبینید. حالا ممکنه که این منحنی فراوانی به سمت بالا کشیده بشه یا به سمت محور x ها بخوابه. اگه به سمت بالا کشیده بشه عملا واریانس یا پراکندگیش کمه. این خیلی برام اهمیت داره که واریانس کم باشه. این معنیش این میشه که شما در واقع داده هاتون نزدیک به میانگینه، که خیلی خوبه اگه همچین اتفاقی بیفته. اگر این منحنی مثل این منحنی کناریش بیشتر بخوابه، معنیش میشه واریانس شما زیاده، یعنی داده هایی که نزدیک به میانگینه دوباره کم شده. ولی در کل شکل منحنی به این صورته، به این صورت اینجوری که میبینید بهش میگیم در واقع منحنی نرمال یا منحنی گوسی هم در واقع بهش اینو میگیم. همینجا فقط خواستم یه آلارمی بهتون بدم که حواستون باشه که ما در واقع میگم مهمترین در واقع توزیع احتمالی هست که تو آمار و احتمال در واقع وجود داره. یه نگاهی هم مختصر و مفید بهش بنداز.
مثلا شما فکر کن یه مثال حالا براتون بزنم که حالا باز بیشتر اهمیتش رو ببینید که چی میخوام بگم. یه مثال براتون بزنم. مثلا فرض کن شما قد میای قد مثلا افراد ایرانی رو میخوای بررسی کنی. بذارید یک وایت بورد براتون بیارم. میخواید قد افراد ایرانی رو شما بررسی کنید. یه مثال بزنم. XI رو اینجا بنویسم و قد رو میخوام بررسی کنم. مثلا فرض کن که بین 150 تا 160. بعد بین 160 حتی ایکس آی رو باید بعدیش میذاشتم ولی نذاشتم تا 170. بین 170 تا 180. بین 180 خیلی مقدماتی دارم میگم حالا این دقیق تر از این میشه بحثش کرد تا 190. ایکس آی رو باید اینجا میذاشتم ببخشید. ایکس آی رو باید اینجا میذاشتم اشتباه گذاشتم. اینجا میشه 155. اینجا میشه 165. اینجا میشه 175. اینجا میشه 185. بعد میای فراوانیاشو نگاه میکنی. فرض کنید که شما یک نمونه 1000 نفره گرفتید. یه نمونه 1000 نفره از جامعه 80 میلیونی مثلا گرفتید. رو نمونه دارم کار میکنم دیگه. بعد می اف آیش رو نگاه میکنی. مثلا فرض کن 100 نفر اینجاست. خوبه. مثلا فرض کن 300 نفر اینجاست. بعد 400 نفر اینجاست. بعد مثلا چقدره؟ مثلا چقدر 700 200 نفر هم اینجاست. بعد میای اینجا در واقع خیلی غیر دقیقه ها. این خیلی میشد دقیق تر بحث. بعد میای نمودارش رو اینجا میکشی. ببین اینجا مثلا چند 155. مثلا شما وقتی نمودار هیستوگرامش رو میکشی اینجا هم چند باشه 150. اینجا این اولیش مثلا اینجوری میشه 100 تقسیم بر 1000 میشه این مثلا. بعد دوباره 300 تقسیم بر 1000 مثلا میشه. بعد دوباره 400 تقسیم بر 1000 مثلا میشه. بعد دوباره میای مثلا 200 تقسیم بر 1000 رو نگاه میکنی میشه. بعد حالا میای این وسطاش رو به هم وصل میکنی همچین شکلی به دست میاد. این نموداره که در پایان به دست میاد میبینید این نموداره که به دست میاد معمولا نمودار نرماله. حالا ممکنه کشیدگی به سمت چپ و راست داشته باشه ها. یعنی ممکنه اینجوری باشه الان بحثش رو میکنیم یا ممکنه اینجوری هم باشه. یعنی ممکنه کشیدگی به سمت چپ و راست هم داشته باشه که ما به این کشیدگی میگیم چولگی. ولی اون چیزی که معمولا ما دنبالش میگردیم و خیلی به اون اهمیت داره زمانی هست که متقارن هست. یعنی اینجوری هست دقیقا. نه خوب نتونستم بکشم. اینجوری هست. زمانی هست که متقارنه. این حالت متقارنش برای ما خیلی اهمیت داره که خیلی تو آمار و احتمال زیاد تکرار میشه. ما به این منحنی حالت متقارن میگیم منحنی نرمال یا منحنی گوسی هم بهش میگیم که حالا اینو خواهید دید.
و میگم همینجا هم فقط حواستون باشه که اسم شما چی گذاشتیم. ما در واقع همینجا هم دارید میبینید این تابه رو اگه نگاه کنید 1 روی رادیکال 2 پی سیگما 2 سیگما 2 زیر رادیکال ها ای به توان منهای ایکس منهای ایکس بار به توان 2 تقسیم بر 2 سیگما 2. این برای حالت نرماله. خب ببین اگر شما زمانی باشه که تقارن داشته باشید، حالا الان این کلمات رو بعدا هم براتون توضیح میدم و چند دقیقه دیگه. اگه همچین اتفاقی بیفته اصطلاحاً میانگین مد و در واقع میانه با هم مساویه. تو حالت متقارن ما مد رو با ام بزرگ نشون میدیم معمولاً و در واقع میانه رو با ام کوچیک نشون میدیم. یه توضیح بدم سریع براتون. مد داده‌ای هست که بیشترین تکرار رو داره بچه‌ها. داده‌ای که بیشترین تکرار رو داره مد هست. مثلا تو همین مثال قبل، الان مثالی که زدم، قد بین 175 اگه اشتباه نکنم تا 185 بیشترین تکرار رو داشت، 400 تا داشت. یعنی در واقع مدش میشه اون دسته. میانه یعنی چی؟ میانه داده‌ای هست که در واقع 50% داده ها قبلش باشن، 50% داده ها بعدش باشن. یعنی داده‌ای که دقیقاً تو وسط قرار میگیره. وقتی ما داده ها رو از نزولی به صعودی مرتب کردیم که حالا اینا رو هم براتون میگم و قشنگ براتون مثال حل میکنم، نگران نباشید. الان توی حالت متقارن فقط همینجاشو داشته باشید. تو حالت متقارن خیلی حالت خوبی هست به خاطر اینکه هم میانگین هم میانه و هم مد با هم مساوی میشه. هم میانگین هم میانه و هم مد با هم دیگه در واقع مساوی میشه. این حالت رو فقط گفتم اینجا یه در واقع یک آلارمی بدم که حواستون باشه که بحث قراره خیلی سنگین بشه در آینده نداشته باشه. خب ببینید حالا بریم سراغ، داریم توصیف میکنیم دیگه کارمون رو دیگه، آمار توصیفیه. حالا بریم سراغ یه سری پارامترها که میتونه داده های منو یا نمونه منو توصیف کنه. خب شما همتون متوجه شدید من اگر یه جدول فراوانی بکشم، خود جدول فراوانی هم یه خورده پردازشش برای ذهن ما سخته. حتی نمودار میله‌ای هم اگر تعداد داده ها زیاد باشه باز سخت میشه. مثلا شما فکر کنید به جای اینکه 4 تا داده داشته باشید 500 تا داده داشته باشید، یعنی شما 500 تا میله باید بکشید. خب برای ذهنی مثل ذهن ما نگاه کردن به 500 تا میله یا یه دایره‌ای که 500 تا قطعه داره سخته. میدونید ما دنبال یه سری عدد هستیم که من تا این کلمه عدد از ذهنم از دهنم در اومد شما متوجه بشید. مثلا شما نگاه کنید یکی از این عددهایی که شما خیلی ازش استفاده میکنید معدله. شما وقتی که یه جایی با دوستت صحبت میکنی معمولا معدل تو میگی. میدونی برای توصیف کیفیت علمی خودت یه جایی میخوای بری، مثلا برای کار بری، معمولا معدل تو ازت میپرسن. نمیگن آقا مثلا چند تا 20 داشتی، چند تا 18 داشتی، چند تا 16 داشتی. میدونی؟ این ذهن ما اینجوری راحت‌تر فکر میکنه دیگه. این عددهایی که خیلی به ما کمک میکنه ما بهش میگیم پارامتر. پارامترها، بعضی پارامترها مرکزی هستند، بعضی پارامترها پارامترهای پراکندگی هستند. حالا ما میخوایم راجع به اینا صحبت کنیم. شما یه دونه از این پارامترها رو به شدت استفاده میکنید به نام میانگین، یا اصطلاحاً ما بهش میگیم میانگین حسابی. میانگین حسابی دقیقاً همون معدلی هست که شما حساب میکنید. پس یه بار دیگه براتون بگم، توی آمار با توجه به ذهنی که ما داریم ما حتی میتونیم از جدول فراوانی و نمودار راحت‌تر بیایم توصیف کنیم داده هامونو. ولی بازم میگم مشکلش اینه که هر چقدر توصیف داده ها رو راحت‌تر میکنی اطلاعات بیشتری از دست میدی. یعنی وقتی که شما گفتی معدلم 18 هست دیگه معلوم نیست که ریاضیت خوبه یا برنامه نویسیت خوبه. میدونی ممکنه ریاضیت 20 باشه برنامه نویسیت 16 باشه، ممکنه برعکس باشه، ممکنه دروس عمومیت خوب باشه. میدونی وقتی که شما راجع به یه عدد به عنوان میانگین صحبت میکنی کلی اطلاعات اینجا از بین میره.
ولی میگم توصیف داده ها خیلی راحت تر میشه. خب اولین پارامتر مرکزی که خیلی معروف هست میانگین حسابی هست که شما جمع تمام داده ها تقسیم بر کل، جمع تمام داده ها تقسیم بر کل که میشه میانگین حسابی که دیگه کاریش ندارم چون مطمئنم شما همتون بلدید. بعدی بچه ها میانگین در واقع چیز هست. میانگین حسابی و معمولا بچه با x بار نشون میدیم توی آمار، میانگین یا میانگین حسابی. یه میانگین دیگه داریم به نام میانگین هندسی که با g بزرگ نشون میدیم. شما اگر n تا داده داری میای همه داده ها رو در هم ضرب میکنی، بعد رادیکال میگیری به فرجه n. این چیزی که اینجا دارید میبینید، این فرمول. مثلا شما فرض کن داده اولت f1 بار تکرار شده. خب اگه داده اولت فراوانیش f1 هست، x1 رو اگه f1 بار در خودش ضرب کنی میشه x1 به توان f1. بعد داده دوم مثلا f2 بار تکرار شده میشه x2 به توان f2. همه اینا رو ضرب میکنی، فرجه میگیری، فرجه n میگیری که من به این میانگین میگم میانگین هندسی. مثلا شما دو تا عدد داشته باشی، مثلا فرض کنید یه مثال براتون بزنم که یه ذره دستتون بیاد. مثلا دوتاش آسونه. دو تا عدد خوب بخوام مثال بزنم که رادیکالش راحت به دست بیاد، چند و چند بزنم؟ 3 2 4 5 6. یه عدد بگیم 36 12 و 3. مثلا فکر کنید 3 و 12. بچه 3 و 12 رو ببینید. 3 و 12 میانگین چند میشه؟ 3 به علاوه 12 میشه 15 تقسیم بر 2 میشه 7.5. میانگین عادی 3 و 12 یا میانگین حسابیش میشه 7.5. میانگین هندسیش چند میشه؟ میشه 3 ضرب در 12 به فرجه 2. به فرجه 2 هم همون رادیکال خودمونه دیگه. 3 12 تا 36 تا فرجه ازش بگیرم یا رادیکال بگیرم میشه 6. یعنی میانگین هندسیش میشه 6. میانگین هندسی همیشه کوچکتر مساوی میانگین حسابیه. این هم نکته بعدی که یادتون باشه. پس میانگین بعدی که اهمیت داشت میانگین هندسیه. میانگین بعدی هم که باز اهمیت داره، معمولا توی بورس خیلی استفاده میشه، میانگین هارمونیکه. میانگین هارمونیک یعنی چی؟ یعنی شما بیا n یعنی تعداد داده ها رو تقسیم کن بر در واقع سیگمای 1 روی xi ها. یعنی مثلا تو همین مثال، حالا الان اگر بتونم بنویسم ببینم میشه اینجا، این چرا اونجا بیام پایین. خب صفحه بعدی یه دونه بیام پایین، اینجا این کارا باید بکنید. مثلا شما n رو تقسیم میکنید بر 1 روی x1 به علاوه 1 روی x2 تا 3 نقطه تا به علاوه 1 روی xn. این میانگینی که با h نشون میدیم بهش میگن میانگین همساز یا هارمونیک. این تعداد کل داده ها تقسیم بر سیگما 1 روی xi. حالا اگه این xi تکرار داشته باشه، مثلا فرض کنید x1 f1 بار تکرار بشه، میشه f1 روی x1 دیگه. اینجا هم یه خط کسری اگه نگاه کنید جا افتاده. مثلا شما توی دو تا داده که گفتم میشه 2 تقسیم بر 1/3 و علاوه 1/12. حالا دوتا رو چون میتونم دستی حساب کنم دارم براتون دارم میگم. توی SPSS همه اینا رو براتون حساب میکنه، یعنی شما نگرانی اصلا ندارید. خب اگه مخرج مشترک بگیرم، مخرج مشترکش میشه 12. 12 ضرب در 2 میشه 24. بعد اینجا میشه 4 به علاوه 1 هم میشه 5. ببینید حدوداً میشه تقریبا میشه 5. 4 رو مثلا 8 دهم میشه. اوکیه. و ارتباط معروفش هم این هست که میانگین هارمونیک از میانگین حسابی هندسی هم کوچکتره. هندسی هم از حسابی کوچکتر بود. پس اولین پارامتری که توصیف میکنه داده های ما رو میانگینه.
میانگین هم خودش 3 مدل داره: حسابی، هندسی و هارمونیک. حالا در جایگاه‌های مختلف استفاده میشه، ولی توی احتمال و آمار که ما کار میکنیم تقریبا از این دوتا بعدی استفاده نمی کنیم. همیشه از همون اولی استفاده میکنیم. در واقع x بار، من همینجا براتون بگم، مهمترین پارامتریه که تو آمار وجود داره. x بار همون میانگین، هم تو آمار هم تو احتمال. بعد از این پارامتر مهم بعدی که دیگه خیلی استفاده میکنیم سیگما 2 هست که ما بهش میگیم واریانس. الان خواهید دید واریانس معیاری از پراکندگیه، یعنی میخوایم ببینیم که چقدر پراکندگی داده هامون چقدر. اوکی هست بچه‌ها؟ سوالی هست؟ بیدارید بچه‌ها همه؟ یه تیکه دارم حرف میزنم خودم شک کردم به خودم. پس بریم جلو. خب من اینو چیکارش کنم؟ بزنم اینجوریش کنم راحت تر بشه. خب حالا بریم سراغ بعدی. گفتم ما داریم معیارهای در واقع پارامترهای مرکزی رو بچه‌ها بررسی میکنیم. خب پارامتر بعدی که خیلی اهمیت داره میانه است برای من. میانه به چه معنیه؟ میانه تو داده های گسسته معلومه بچه‌ها. داده های گسسته شما مثلا فرض کنید همون مثالی که داشتم 30 تا خانواده بود، پوش اینجا بیارمش. داده های گسسته میانه معلومه. کجاست؟ اینجاست. حالا شما نگاه کن، شما باید داده وسط رو نگاه کنی وقتی که از نزولی به صعودی مرتب کردم. میبینید اینجا مشخص. حالا شما من بشمارم 30 تاست. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 2 اینجاست. اگه اشتباه نکنم داده وسط من الان وسط که نداره چون زوج هست، وسط نداره دیگه. یعنی شما توی 30 تا داده اگه فرد بود وسط داشت. حالا که زوج هست وسطش 2 تا میشه دیگه، یعنی هم 15 هم 16. وقتی که تعداد داده هاتون زوج هست بچه ها، شما اون 2 تا داده ای که وسط میفته رو با هم جمع میکنید، تقسیم بر 2 میکنید. حالا این مثال چون خیلی تابلوه، دوتاش 2 هست، 2 با 2 جمع میشه، تقسیم بر 2 میشه دوباره 2. یعنی شما میانه این در واقع جامعه این نمونه شما 2 هست. میانه این نمونه شما در واقع 2 هست. اگه داده ها فرد باشه تعدادش، خب خوبه دیگه، کاملا مشخصه. یعنی دقیقا عدده کاملا مشخصه. پس یه بار دیگه بگم، اون داده ای که توی در واقع مرتب کردن از نزولی به صعودی دقیقا وسط میفته، ما به اون داده میگیم چی؟ میانه. یعنی نصف داده ها این ورشه، نصف داده ها سمت چپ، نصف داده ها سمت راست. اگر تعداد داده ها زوج باشه، خب ما 2 تا وسط داریم. مثلا شما اگر من 4 تا داده داشته باشم، شما 1 و 3 میشه دیگه، 1 و 2 میشه، ببخشید 2 و 3 میشه دیگه که وسطه. شما 2.5 رو به عنوان وسط باید بگیری. پس می داده دوم با داده سوم جمع میکنید، تقسیم بر 2 میکنید. ما بهش میگیم میانه. خب پس میانه تو داده های گسسته کاملا واضحه، ما چیزی نداریم، بحثی نداریم. توی داده های پیوستم مثل همون نمودار فراوانی که براتون کشیدم اگه یادتون باشه که یه نمودار بود واقعا، تو اونجا هم راحته. چرا؟ چون شما باید بگید نصف مساحت سمت چپ بیفته، نصف مساحت سمت راست بیفته. وقتی که تو نمودار فراوانی بود که در واقع هیستوگرامی بود که طول اون مستطیلا خیلی کوچیک شده بود. یه جا هست که برای ما مشکل ایجاد میکنه، ما یه خورده به شک و تردید میافتیم. برای زمانی هست که شما رده‌بندی کردید، اینجا یه خورده سخت میشه. خب پس داده های رده‌بندی شده میخوایم یک فرمول اینجا ارائه کنیم که این فرمول خیلی فرمول مهمی هست.
این فرمول اینجا هست که من نوشتم برای کدوم داده ها. پس یه بار دیگه بگم، برای داده هایی که اوورده تو جدول اون رده‌بندیه. وقتی که اوورده تو جدول رده‌بندیه، یادتون باشه من بهتون گفتم دقت شما کاهش پیدا کرده. دقت شما کاهش پیدا کرده. چجوری میایید در واقع چیز رو پیدا میکنید؟ میانه رو پیدا میکنید. میایید در واقع چه کار میکنید؟ تعداد کل داده هاتون رو که مثلا فرض کنید چنده، مثلا فرض کنید 40 تا داده دارید، درسته؟ 40 تا داده دارید، میایید تقسیم بر 2 میکنید، میشه مثلا 20 تا، درسته؟ بعد میرید نگاه میکنید که کدوم رده اولین در واقع عدد 20 فراوانی تجمعیشه. مثلا فرض کنید که یه رده دارید که فراوانی تجمعیش چند شده؟ شده 21 22. من به اون رده میگم رده میانه دار. حالا الان تو مثال بهتون میگم من میام در واقع کران پایین اون رده رو مینویسم. کران پایین اون رده رو مینویسم. اسمشو گذاشتم ال به علاوه خط کسری 1/2 یا نیم ضرب در تعداد داده ها منهای در واقع فراوانی تجمعی رده قبلی قبل از رده میانه دار منهای جی نیم ضرب در اومگا. اومگا چی هست؟ طول رده هست، تقسیم بر اف در واقع نیم که فراوانی تجمعی رده میانه داره. خب من مطمئنم که شما الان اعصابتون خورد شده. من برم توی این مثال بهتون نشون بدم. زیاد حرف نزنم. این مثال رو ببینید. خب کجا رفت؟ این مثال رو ببینید بچه ها. حالا شما نگاه کن، وقتی که شما همچین کاری کردی، این کارو کردی، عملا میانت رو گم و گور کردی. یعنی الان میانه شما مشخص نیست چه عددی. من میام چه کار میکنم؟ میام در واقع میخوام میانه رو پیدا کنم. 40 تا داده دارم، درسته؟ من میام در واقع 40 رو تقسیم بر 2 کنم، میشه 20. خوبه؟ 40 تقسیم بر 2 میکنم، میشه 20. خب ببینید اولین جایی که من رسیدم به 20 تا داده کجا هست؟ میبینید؟ حالا شما اگه نگاه کنید اولش که 5 تا داده بود هیچی، بعد 8 تا، 5 و 8 13، بعدی رسیدم به علاوه 9 اگه نگاه کنید 22. این 22 رو نگاه کنید، میبینید؟ این 22 خیلی برای ما مهمه. یعنی شما میدونید که در واقع این رده ای که اینجا هست من بهش میگم رده میانه دار. یعنی به احتمال زیاد باید توی این رده باشه دیگه. یعنی میانه من باید اینجا باشه. چرا؟ به خاطر اینکه 40 تا داده داشتم، تقریبا چند تا بگم، 5 و چند 13 تاش قبل از این هست، چند تاش بعد از این هست. یه نگاهی بندازم، 9 و 6 و 15 18 تاش هم بعد از این هست. احتمال زیاد باید توی این رده میانه من قرار بگیره. من به این رده یا به این دسته میگم دسته میانه دار. خب میخوام بیام میانه رو حساب کنم. کران پایین این رده رو مینویسم 12 و نیم. خوبه؟ به علاوه خط کسر. بعد میام چه کار میکنم؟ تعداد کل داده ها رو ضرب در چی میکنم؟ n ضرب در واقع 1/2 یا نیم. 40 ضرب در 1/2 میشه 20. درسته؟ یه بار فرمول نگاه کنم که من یادم نره. اینجا رد شد. منهای در واقع چی؟ در واقع
فراوانی تجمعی قبل از این رده. یه لحظه فراموش نکنم. نه. منهای حالا شما نگاه کن، فراوانی تجمعی قبل از رده میانه دار اگه نگاه کنی 13 هست. اوکی هستید بچه ها؟ واضحه. پس 20 منهای 13 تقسیم بر فراوانی در واقع رده میانه دار. فراوانی رده میانه دار اگه نگاه کنید 9 هست. ببینید فراوانی رده میانه دار 9 هست. پس 20 منهای 13 تقسیم بر 9. بعد ضرب داره گفتم طول رده. طول رده هم اگه اینجا نگاه کنید 3 هست. یه پرانتز هم بذارم که همه چیز اوکی بشه. پس 20 منهای 13 تو ماشین حساب بزنم ببینم چند میشه. خب میشه 7 ضرب در 3 21 ضرب در تقسیم بر 9 2 33 به علاوه 12 و نیم. 12 و 14 ممیز 83. بله آفرین شما اوکی. شما نگاه کنی این 14 ممیز 83 توی همون رده میانه دارته. میبینید؟ یعنی ما از اولم پیش بینی میکردیم که در واقع باید میانه اینجا باشه، ولی مشکل اینجا بود که این در واقع مشکلش اینجا اینه که اون ردهه خودش یه بازه‌ای به طول 3 هست. و این حساب عدده دقیق مشخص نمیشه. عددی که پیدا میشه عدده دقیق مشخص نمیشه. ما با این فرمول خیلی معروف که البته نمیدونم دید یا نه، توی محاسبه چارک ها هم اینو داریم یعنی حالا همینجا براتون یه توضیحی بدم. حالا وقتی که دوباره به آمار رسیدیم خیلی بحث زیاده. توی محاسبه چارک اول و چارک سوم هم این بحث هست. چارک اول کجا هست؟ چارک اول در واقع مکانیه که 25 صدم داده ها قبل از اون باشه، 75 صدم بعد از اون باشه. چارک سوم مکانیه که 75 صدم قبلش باشه، 25 صدم بعدش باشه، 25% داده ها بعدش باشه. چارک دوم ما میگیم میانه. تو تلویزیون هم اگه دقت کنید این چارک ها رو خیلی استفاده میکنن، یا دهک ها. دقیقا همینه ها. دهک ها هم یعنی مثلا دهک اول که میگه، دهک اول جامعه میگه، منظورش اینه که 10% جامعه مثلا حقوقشون قبل از این عدده، 90% بعد از این عدده. خب ببین مسئله اینه که در واقع اگر شما جامعه رو گسسته در نظر گرفته بودی میشد راحت پیدا کرد، مثلا حقوقاشون رو گسسته دیده بودی. ولی وقتی که میان بررسی میکنن حقوقا رو گسسته نگاه نمیکنن. مثلا یه نفر ممکنه 2,253,000 و فلان تقریبا بگه، یه مقدار 10 میلیون و فلان. میان در واقع حقوقا رو به صورت یه رده میگیرن. مثلا میگن یه نفر هست بین 6.5 تا 9.5 میلیون حقوق میگیره. میدونید میان یه رده بندی میکنن حقوقا رو، مثلا ممکنه 7.5 تا 8.5، حالا بسته به دقتی که دارن. روی این حسابه که میان دهک ها و چارک ها رو حساب میکنن. فرمول چارک چیزم، فرمول پیدا کردن چارک ها هم همین جوریه. حالا اینجا الان بحث نمیشه ولی من براتون بگم. در واقع اینجا میاد مینویسید کران پایین در واقع چارک اول. مثلا تو همین مثال شما الان بخواید چارک اول رو حساب کنی، باید بیاید 40 رو تقسیم بر 4 کنی، میشه 10. 40 رو تقسیم بر 4 کنی. 40 رو تقسیم بر 4 کنم میشه 10.
10 توی کدوم در واقع چیز هست، رده هست؟ اینجا. 10 اینجاست. میام کران پایینش رو مینویسم 9.5. به علاوه خب اینجا یادتون باشه اومدم 40 رو ضرب در 1/2 کردم. حالا باید 40 رو ضرب در 1/4 کنم. پس اینجا میشه 10 منهای در واقع چی؟ فراوانی تجمعی چارک، ببخشید، رده قبل از اون رده که چارک اول توش بود. میدونید؟ یعنی در واقع چند میشه؟ منهای فراوانی تجمعیش با نسبیش هم با فراوانی عادیش چند؟ یکیه، میشه در واقع 5. خب بخاطر اینکه چارک دیگه آقای یاوری دیگه، چارک اول 1/4، چارک دوم 2/4، چارک سوم 3/4. دهک هم به همین صورته. دهک هم به همین صورت. 10 منهای در واقع 5 اگه اشتباه نکنم فراوانی تجمعی قبل از این تقسیم بر فراوانی خودش، فراوانی خودش هم اگه اشتباه نکنم 8 ضرب در طول رده که 3 هست، ضرب در 3 هست. من میدونم چارک اول تو طبقه دومه ها، ولی عدده رو نمیدونم. خب 10 منهای 5 میشه 2، ببخشید 5 5 3 تا 15 تا 15 تقسیم بر 8 بکنیم این چند میشه؟ 15 تقسیم بر 8، بله 15 تقسیم بر ضرب در به علاوه چند؟ به علاوه 9.5. 11 ممیز 375. بله همتون حساب کردم. 11 ممیز 375. میبینید این عددی که بهت میده بهش شما میگید چارک اول. این عدده 11 ممیز 370 میدونستی اینجا هست، از اولم مشخص بود، تو رده دومه، تو دسته دومه، ولی خود عدده مشخص نبود که الان ما به دست آوردیم. این فرمول خیلی معروفه، تقریبا همه جای آمار و احتمال و همه جای تلویزیون داره از این فرمول استفاده میکنه تو این تحلیل‌های اقتصادی. به همین صورت شما دهک هم داری. حتی اگه بخواید دهک رو حساب کنی یه باید در واقع خیلی این جدول شما بزرگ بشه. میدونی؟ یعنی دیگه شما مثلا وقتی که 4 رده دارید بی‌معنیه که من بیام دهک اول دهک دوم حساب کنم. باید طول رده ها رو کوچیک کنی، مثلا تعداد رده ها رو بیشتر بکنی که یه ذره جذاب‌تر بشه دیگه. که ما اینجا داریم می‌بینیم. خب اینم راجع به چارک ها. و چارک دوم یادتون باشه، چارک دوم رو بهش اصطلاحاً میگیم میانه، یا دهک پنجم رو بهش میگیم میانه. من دیگه خیلی میگم معروفه، به شدت معروفه، همه جا هست. خب اوکی شد بچه‌ها؟ پیدا کردن میانه رو تو داده های دسته‌بندی شده همه اوکی شدید؟ حتی فکر کنم تو خود درس خود سخت بود، ولی تو مثال راحت آدم میفهم. خب اگر اینم متوجه شدید، خب من یه مطلب دیگه فقط بگم به نام مد یا نما. داده معیارهای پراکندگی رو میذارم برای هفته بعد. یک پارامتر مرکزی خیلی مهم دیگه هم وجود داره به نام مد یا نما. مد یا نما یعنی چی؟ یعنی داده‌ای که بیشترین تکرار رو داره. داده‌ای که بیشترین تکرار رو داره. خب تو داده‌های گسسته خیلی اوکیه. خاطر اینکه تو گسسته ها شما سریع نگاه میکنید. مثلا شما همین مثال رو بزنم، همین مثال کجاست؟ اینجاست. تو همین مثال تعداد فرزندان خیلی راحت بود دیگه. اینجا حالا شما نگاه کنید فرکانس رو اینجا ببینید، فراوانی رو ببینید 4 و 7 و 8. الان شما نگاه کنید مود شما اینجا 2. ببخشید اشتباه گفتم، مود شما اینجا 8. میگم چرا مود شما 2؟ مود شما اینجا 8. ببینید
بیشترین تکرار ببخشید حواسم نیست، مود شما اینجا دوه، داده ای که بیشترین تکرار رو داره، حواسم نیست، اون تکرارشه دیگه، داره قاطی میشه. الان اینجا معمولا هم با ام بزرگ نشون میدن، ام مساوی است با 2. بعضی وقتا هم نگاه کنی اینجوری هم می نویسن ها، MOD هم می نویسن، مود. ترجمه کردن نما، ولی دیگه چون از قدیم نما هم بد نیست، حالا ترجمه بدی نیست، ولی چون دیگه از قدیم همه مود استفاده کردن، حتی دیگه تو کتابا هم دیدم خیلی مود می نویسه به جای نما. حالا شما هر کدوم رو بنویسید هیچ اشکالی نداره. الان توی اینجا همه چی اوکیه، چون یه داده هست که بیشترین تکرار رو داره، ما میگیم در واقع نماش 2 هست، مودش 2 هست، نماش 2 هست. حالا اگه شما 2 تا داده داشته باشی که بیشترین تکرار رو داشته باشه، شما بخوای مود رو حساب کنی باید 2 تا داده رو با هم جمع کنی، تقسیم بر 2 کنی. مثلا شما فرض کن 1 اینجا به جای اینکه 7 باشه 8 باشه، شما میای 1 و 2 رو با هم جمع میکنی، میشه 3 تقسیم بر 2 2.5. میگی در واقع مود من هست 2.5. میدونی؟ ببخشید 1.5. چرا من همش اشتباه میکنم؟ ببخشید، حواسم پرت شد. ببخشید. مود من هست 1.5. اگه بیشتر از این اتفاق بیفته، شما میگی در واقع این داده های من مددار نیست یا نمادار نیست. میدونی؟ بیشتر از 2 تا اگه بیشترین تکرار باشه، شما میگید داده های من مددار نیست. مثلا شما فرض کنید فراوانی تمام داده هاتون همه با هم مساوی باشه، دیگه این دیگه بی‌معنی میشه دیگه اگه بخوام راجع به مد صحبت کنم. پس این راجع به داده های گسسته که اینجا دارید میبینید. خب اون جایی که ما میخوایم در واقع بحث کنیم برای داده های در واقع رده‌بندی شده هست. اینو به عنوان آخرین فرمول من میخوام بگم. زمانی که داده های شما در واقع رده‌بندی باشه، خب اینو من درستش کنم، اینم بزنم بره. من چجوری مدو میتونم پیدا کنم؟ از این فرمول میخوایم در واقع پیدا کنیم برای زمانی که داده های من دسته‌بندی شده هست. شما داده هاتون رو دسته‌بندی کردید، مثلا مثل همون که حالت 3 بود، مثلا 6.5 تا 9.5، 9.5 تا 12.5، 12.5 تا 15.5. و شما میدونید دیگه کدوم رده در واقع بیشترین تکرار رو داره، یعنی رده مدار یا رده نمایی رو شما بلدید، مشکلی باهاش ندارید، ولی مشکل اینجا هست که نمیدونید چه عددی هست. میدونید از این فرمول خیلی معروف ما استفاده میکنیم. می‌نویسم L اندیس M بزرگ که میشه کران پایین رده مدار یا رده نمادار یا رده نمایی به علاوه D1 که اختلاف فراوانی نسبی رده نمایی و رده قبل از اونه، تقسیم بر D1 به علاوه D2 که در واقع D2 چی هست؟ اختلاف فراوانی نسبی رده نمایی و رده بعد از اون هست. میدونی؟ خب رده نمایی در واقع فراوانی نسبیشو وقتی کم بکنیم از اون رده قبلی، چون بیشترین تکرار داره حتما مثبت میشه دیگه، یعنی D1 و D2 دو تا عدد مثبت میشه دیگه، ما مشکلی اینجا نداریم دیگه. D1 و D2 دو تا عدد مثبت میشه. پس یه بار دیگه بگم، شما فراوانی نسبی در واقع رده هاتو داری، فراوانی نسبی رده هاتو داری، میای رده ای که توش مد هست فراوانی نسبی و منهای فراوانی نسبی رده قبلیش میکنی، یه عددی به دست میاد. بعدم یه منهای عدد بعدیش میکنی، فراوانی نسبی در واقع رده بعدیش میکنی و این فرمول به دست میاد. اینجا دارید مثلا نگاه کنید، توی همین مثال میخواید من برم مثال بالا،
باز تو مثال راحت تر دیده میشه. اینجا رو ببینید، توی این مثال کجا بود چجوری میکردم؟ اینجوری بود. نگاه کنید، من مداد پررنگ رو بیارم. چرا مداد نمیاد؟ اومد. الان نگاه کنید، رده مدار شما واضحه دیگه براتون دیگه. رده مدار هم در واقع 9 هست و در واقع هم 9 هست. درسته؟ ما اینجا در واقع دو تا رده داریم که میتونیم به عنوان رده مدار در نظر بگیریم دیگه. میدونید من دو تا رده دارم، میتونم به عنوان رده مدار در نظر بگیرم. یه بار 12 تا 15 رو نگاه کنید. 12 تا 15 کرانه پایینش 12. میبینید اول اینو حساب میکنم، میسم 12. به علاوه این بالا اگه یادتون باشه گفت فراوانی نسبی رده مدار منهای فراوانی نسبی رده قبلش. الان اینو نگاه کنید، 225,000 منهای 2 باید بشه، میشه 25,000. این بالا میشه 25,000. خوبه؟ تقسیم بر دوباره 25,000 به علاوه چند؟ گفت بیا فراوانی نسبی رده مدار رو منهای رده بعدیش بکن. الان شما نگاه کن، 225,000 رو باید منهای 225,000 کنم که در واقع میشه 0. پس به علاوه 0 ضرب در طول رده کنم، ضرب در 3 کنم. ببینید من الان اومدم در واقع به این صورت، اگه نگاه کنید به این صورت اومدم چیکار کردم؟ مودمو برای این دسته حساب کردم. یعنی الان اول گفتم چون دو تا چیز دارم دیگه، دو تا دسته دارم که بیشترین فراوانی داره، هم 9 هم 9. میبینید یه بار دیگه هم همین کار رو برای رده بعدی میکنم، 15 تا 18 انجام میدم، چون در واقع دو تا رده هست که بیشترین فراوانی داره. پس در واقع من دو تا مد به دست میارم. این دو تا مدی که به دست میارم با هم جمع میکنم، تقسیم بر 2 میکنم. پس من اینجا در واقع نشون بدم محاسباتش رو بهتون. اینجا رد شد. اینجا این همینه که الان حساب کرد. این الان من براتون کشیدم، شد چقدر؟ 15. این یه دونه مد. یه بار دیگه هم باید این مد رو حساب کنم. ببین دوباره برای بعدی کرانه پایینش یادتون باشه 15 بود. D1 میشه 0، D2 هم که 75,000 ضرب در 3 دوباره میشه چند؟ 15. با هم جمع میکنم، تقسیم بر 2 میکنم، میشه 15. یعنی مد داده های من اینجا چنده؟ 15.5 هست. اوکی بچه‌ها، واضح هست چیزی که گفتم؟ اوکی. بازم میشد جور دیگه هم نگاه کرده. یه خوردم اگر بخوایم کم دقت تر نگاه کنیم، الان ما دو تا چیز داشتیم، یه کم دقت ترش هم ببینید. میگم الان دیگه چون داده ها رو اینجوری کردیم، در واقع اومدیم خودمون رو داریم در تحت فشار گذاشتیم. اینجا نگاه کنید. الان یه کار دیگه هم میشه کرد. ببینید اینجوری هم میشه نگاه کرد. الان نگاه کنید اینجا شما اینو به عنوان داده با فراوانی 9 بگیرید 14، اینم با داده فراوانی 9 بگیرید 17. یه راهش هم اینه، 14 رو با 17 جمع بکنید، تقسیم بر 2 کنید، از اون فرموله استفاده نکنید. ببینید فراوانی این در واقع داده 9، 14 9، فراوانی 17 هم 9. پس شما دو تا الان داده دارید با بیشترین تکرار. گفتم دیگه قبلا با هم جمع کنیم، تقسیم بر 2 کنیم، دوباره شده 15. اینم یه مدل حساب کردن مد هست.
حالا اینجا اتفاقی با هم مساوی شده ها، اینجا اتفاقی حساب شده. این فرمول هم میشه استفاده کرد، حالا بسته به جایی که ما استفاده میکنیم. اون دقت فرمول اولیه که گفتم بیشتر هست برای محاسبه مد. برای محاسبه مد دقت فرمول اولیه بیشتر. این فرمول اینجا اینو اینجوری حساب کرد. اینجا هم که در واقع دارید اینو میبینید. خب اینم فراوانی. خب اوکی، ما تا همینجا متوقف کنیم. فقط آخرین نکته بهتون بگم، اگر داده هاتون بچه‌ها پیوسته باشه، اگه داده ها پیوسته باشه، مد اونجایی هست که بیشترین در واقع ارتفاع داره. اینجا میشه مد، یادتون باشه. اگر داده ها پیوسته باشه، مد جاییه که بیشترین ارتفاع داره. داده ها پیوسته باشه، مثل اون نمودار فراوانی بود که کشیده بودیم، اونجا میشه مد. اینم آخرین مطلب بهتون بگم که اینو داشته باشید. خب من تا همینجا صفحه 17 دست نگه میدارم. ویدیو رو هم براتون میذارم توی سمیار اگه اشتباه نکنم. حالا انشالله این هفته هم تمرین بهتون نمیدم. کانالم که بهتون گفتم، آدرس کانال رو دوباره براتون بنویسم. احتمال شمسیپور. من جزوه رو اونجا براتون میذارم. خسته نباشید بچه‌ها، خسته نباشید. من این ساعتمه نیازی نیست دیگه، نه نیازی نیست، دستتون درد نکنه. خسته نباشید بچه‌ها، تا همینجا کفایت میکنه. خسته نباشید بچه‌ها. حتما انتگرال رو تو این فرصتی که دارید بخونید. انتگرال و انتگرال دوگانه خیلی ما نیاز داریم.